عظما جون، اینم از پایگاه زیرزمینی موشکامون. اقتدار رو ببین، حال کن فقط. آورین اون سجیله؟ عظما جون سجیر بود، الان ازگیلم نیست. اینقدر نزدیمش پرنده ها اومدن تو کلاهکش تخم گذاشتن. امیرعلی چی میگه این؟ عظما چیزه، یعنی منظورم اینه که اون فتاحه؟ قبلا فتاح بود عظما، اما الان انباریه. خرت و پرتامون رو میذاریم تو بدنش. بابا این چه مسخره بازیه که شما در آوردید؟ این همه پول از من گرفتید برام پایگاه موشکی زیرزمینی درست کنید، حالا بازار سدسمال تحویلم دادید؟ عظما جون خب وقتی فرمان زدن نمیدی همین میشه دیگه. ساکت، حرف نباشه. عظما میخواید کف پاتون رو بلیسم فشارتون بیاد پایین؟ ببند بابا حسین دوربینی، تو هم کشتی ما رو از بس پرت و پلا گفتی. هی گفتی عمد راهبردی دشمن رو میزنیم، آخر عمد راهبردی خودمون لت و پار شد. الو بله باشه بابا باشه. چی بود؟ عظما از مرکز بسیجه، میگه کی میزنیم پس؟ بگو فعلا به دلیل قطعی برق موشکا برق ندارن، نمیتونیم بزنیم. الو نه، السلام علیکم، الساعه. عظما از عمد راهبردیه، میگه پس کی میزنید؟ بگو بارسلون و رئال امشب بازی دارن گذاشتیم فردا. بگو پرنده های مهاجر امشب پرواز دارن گفتیم این وقت موشکا بهشون نخوره. یه خالی ببند دیگه، من فعلا منتل لازمم، یکی منو ببره بیت. عظما نمیخواد بری تا بیت، بیا همینجا موشک شلمچه رو تبدیل به منقل کردیم، همینجا ستایی مینیم فضا. آورین